خوش اومدید به دهکده هایدی. بریم با هم این دهکده رو در کشور سوئیس ببینیم. اینجا اصل دهکده‌ایه که داستان هایدی رو از روش درست کردن. توی کشور سوئیس نزدیک کشور لیختنشتاین. و امروز می‌خوایم بریم اول تور دهکده هایدی رو بهتون بدیم و بعدش میریم کشور کوچولوی لیختنشتاین. کشور من خوش آمدید. کشور لیختنشتاین. ولی این کشور لیختنشتاین تنها کشوری که هنوز قدرت اول خانواده سلطنتیه. اندازه‌اش هم که گفتم اندازه کرج. همین الان از زوریخ با قطار اومدیم اینجا، 2 ساعت طول کشید. اینجا سارگانزه و میریم وسایلمون رو میذاریم توی لاکر. بعدش میایم بریم سمت کجا؟ دهکده هایدی. وسایلمون رو گذاشتیم توی این لاکره. الان قشنگ با بال سبک میریم که 2 تا مقصد باحال رو امروز بگردیم و بعد برمیگردیم اینا رو برمیداریم میریم سمت مونیخ. آره اینم لاکرش 8 فرانک شدش که کلا همه چیزمون هم توش جا شد. 2 تا کریان و 2 تا کلوپ پشتیمون جا شد. الانم بریم اون قطار بعدی رو ببینیم. چقدر قشنگه. یکی قطارش رنگیه، فکر کنم به خاطر اینکه میره دهکده هایدی رنگی درستش کردن. مثل کارتونش. نقطه به نقطه این کشور رو که ما رفتیم همش زیبا. الان تو ایستگاه مینفیلد هستیم، ماینفیلد که اونجا نوشته و اینجا هم مثل همه جا از این فواره‌های آب هست مثل همه جای سوئیس. این شهری است که دهکده هایدی توشه. از ایستگاه قطارش سوار این اتوبوس میشیم و یه مقدار از مسیر رو با اتوبوس بریم بعدش باید راه بریم تا برسیم به دهکده. قرار نقش هایدی رو داشته باشم، حسین نقش پیتر و ببریمتون دهکده‌مون رو نشونتون بدیم. سلام دوستان، من الان پیتر شدم دیگه. از اینجا به بعد دهکده ناقابلی داریم که می‌خوایم ببریم بگردونیمتون. مجسمه هنری یه دوک این ناحیه است. دوک چیز دیگه یه مثلا فرمانده تور مثلا همچین چیزیه. مال این محله تو قرن 16. رسیدیم به تابلوی هایدی دورف که میگه برین اینوری و 17 دقیقه راه تا برسیم به دهکده هایدی. چقدر تجربه جالبی. سوار یه دونه کامیون شدی. ¿De dónde eres? Calabria. Calabria. Italiano. Wow. ¿Cómo te llamas? Francesco. Nika y José. Nika y José. José. چقدر جالب. برام نمیشه یه سوار کامیون شدی. اسم کامیونش هم جالبه. حالا بعد این بیرون براتون اسم کامیونشو میگیرم تو روم نمیشه بگم. ولی خیلی باحال بود که با اسپانیایی تونستیم بهش بگیم که بیا ما رو ببر بالا. بعد طرف چون ایتالیایی بود فهمید ببر بالا.
اینم اسم کامیونی که باهاش اومدیم. چاو، grazie. دیگه از اینجا به بعدشو باید پیاده بریم. نوشته 3 دقیقه مونده. ببین اونجا کلی آدمه. ظاهرا رسیدیم به دهکده هایدی. همینجا با پدر بزرگش زندگی میکرد. اینجا دهکده همون بود. بچه بودم اینجا زندگی میکردم. خونه شما کدوم بود؟ ما مثل همون دهکده بچه های کوه آرت خونه بزرگه رو همیشه داشتیم. خیلی اهل لاکچری بازی بودیم. نگاه تا رسیدیم اینجا کلی توریست رو دیدیم. جالب تورها اینا نبودن، فکر کنم از مسیر اونوری اومدن همه. اوه چه بامزه. چنده؟ اینم هایدی با لباس اصلیش. چند میفروشه اینو؟ 105 فرانک ناقابل که بتونی لباس هایدی رو بپوشی اینجا. عربی دیگه چرا نوشته اون بالا؟ نگاه هایدی دورف کافه. نحن الان متواجدین که اول فرع فی الشرق الوسط. اینم از مجسمه هایدی و ببعیش با پیتر. یعنی اینجا حتی شکلات‌های سوئیسی هایدی هم داره با برند خود هایدی. خیلی بگیریم امتحان کنیم الان با شیر خود اینجا. ببین شیر تازه میفروشه. بلیت گرفتیم. اینجا یه سری ساختمون داره که هر کدومش مربوط به یه قسمت از داستان هایدیه. بلیتاش نفری 13 فرانکه، 13.5 فرانکه. تورش از این ساختمون شروع میشه. این هم یه کالسکه خوشگل. این استبلشه، اینجا استبلشه. به همه زبان‌های مختلف این کارتون ساخته شده یا دوبله شده. اینجا جایی بودش که من هر روز صبح به صبح شیر بزم رو میگرفتم. حالا میخوام به عنوان شخص خود هایدی ببرمتون خونم و نشونتون بدم. اینجا الان باید بلیت ورودی رو بزنیم. چندم بلیتش خوشگله. اینجا آشپزخونه شه. اینجا میوه هاشو نگه داشتیم. مشروب رو.
خونمون شلوغ شده. نه این آشپزخونه اصلیش اینجاست. آره. دارم حلیم میپزم. هایدی منو دعوت کرد خونهشون که بشینیم با هم دیگه یه غذایی بخوریم و جیک جیک کنیم. بهش گفتم یا منو ببر به خونه‌تون یا تو بیا به خونه ما، بعد اون اومد خونه ما. براش حالا چای درست میکنم. بعد دیگه همش میزنمش که دلت دارن عجب غریب نگاه میکنم. بده من حالا نگاه کنید اینجا آشپزخونه من بوده، آشپزخونه خانواده که بچه بودم اینجا با هم زندگی میکردیم با مادر پدرم و دیگه الان تبدیل به موزه شده. اینجا رو مجسمه‌اش هم گذاشتن اینجا. این مجسمه من و پیتر در بچگیمون و نگاه کنید حتی کیف مدرسه‌ام. آی خدایا چقدر من با این خاطره داشتم. تمام جزوهای مدرسه‌مو می‌ذاشتم اینجور. این هم اتاق خواب هایدی خانم. این هم اتاق خواب منه. هنوزم باور نمیشه چجوری توی میخوابیدم. خیلی سخت. دیگه با فانوس همیشه باید روشن میکردی، مثلا لامپ نبود. این هم کتاب حافظه. میذاشتم در دستم شب به شب میخوندم. چند تا مگه اتاق خواب داشت هایدی؟ اتاقش زیر شیرمونی مونه. بچه عروسک هم اینجا میخوابه. مقصد بعدی کلبه چوبی آلپی هایدیه. بفرمایید. اینجا رو هم نشونتون میدم. کلبه چوبی مونه. اینجا دیگه منظره خیلی قشنگتری داشتیم، میومدیم برای استراحت و چای قهوه بزنیم با باقلوا. این نونا هم درست میکردیم با آبگوش بخوریم، تریت کنیم بخوریم. سوسیسا رو ببین. اوه. دیگه اینجا زده که 10 لیتر از شیر تازه لازمه برای 1 کیلو پنیر ریسلت. نمیدونم پنیر رکلت چیه. محل تولید پنیره. همه جا هم ببایی داشته. اینجا هم شیر گاوا رو میشه بوشی. واقعا ازش داری یه آبی میاد چنگه. راستی یه چیز جالبی که الان فهمیدیم اینه که به هایدی میگن معروفترین دختر سوئیس. برای همینم هستش انقدر اینجا خونه ها رو قشنگ درست کردن، مرتب کردن، هی تور برگزار میکنن مرتب، مردم میان بلیط میگیرن، در حالی که برای ما ایرانی ها بیشتر دهکده بچه کوه آلپه که خیلی معروفه بیشتر. ما اونجا رفتیم به جز ایرانی خیلی توریستی اصلا ندیدیم و حتی اصلا توی اون ساختموناش نمیشد وارد شد. یعنی با اینکه خیلی ساختموناش همه متروکه بود میتونستن درستش کنن، موزهش کنن، مخصوصا برای خود ایرانی‌ها حتی که بتونن وارد شن. جاذبه توریستی انحصاری برای ایرانی‌ها. آره. ایستگاه سوم مدرسه است. زنگ مدرسه اینجوری می‌کنه. یادش بخیر. صبح به صبح می‌مدیم اینجا با دوستامون بازی می‌کردیم، درس می‌خوندیم. باورم نمیشه هنوز جا دادیم می‌دارم. جایی بود که معلممون می‌خوابید. معلمه همین پشت کلاس می‌خوابیده؟ آره استراحت دادش.
رو در تصویر پیدا کنیم. بنویسم پیشنهاد با جفتش بریم. Unser Pfarrer ist viel strenger als der Kandidat. Manchmal gibt es sogar Kopfschüsse. Der arme Peter wird immer bestraft, weil er immer zu spät kommt. So, erzähl schon mal, was der Werner bitte der Grund ist. Geiselhirt. Ich will Geschichten schreiben. بچه ها کدومتون رو باید تنبیه کنم؟ میگه من دیدی اونجا هم برگشت گفت من. It was you. You were the guy. Right? که چقدر خوب میشد اگر پیتر هم حواسش روی کلاس بود و گوش میداد. پیتر بله حواست کجاست بدی؟ من حواسم بود آقا باور کنین حواسم بود من فکر نمی کنم. بچه رو گیر آوردی؟ وای فانوسه رو ببین چقدر قدیمیه. تو این اتاق می اومدیم با همکلاسیامون آشپزی میکردیم، کلاس آشپزی داشتیم. برای همینه که اینقدر آشپزیت خوب شده ها. از وقتی که ما ازدواج کردیم با پیتر دیگه من دست آشپزی لازم نیست بزنم. خدا رو شکر که خوب درساش رو هم اینجا خوند. دیگه ببینیم طبقه پایین چی بود. یادم نمیاد ببین چند ساله تو این دهکده‌مون پامو نذاشتم حسین به پیتر. اینجا تمام خوراکیای مدرسه رو نگهداری می‌کردم. قشنگ خنک زیر زمینه. چه باحاله، چه خنکیه. یادش بخیر. این هم طویله بغل مدرسه است که اینجا غذاهای حیوونا رو می‌بینیم که رو توش نگهداری می‌کنن. همه هویج و سبزی‌ها ذرت و سبزی‌هاشون اینجا نگهداری می‌کنن. یونجه هم داره. اینجا خونه کیه؟ وارد نمیشه شد این یکیو. فقط خواستم بگم که این ویدیویی که الان دیدین با چه مشقتی درست شده. ما حتی رفتیم این وسط یه گل بنفش هم چیدیم و آوردیم این جلو گذاشتیم که قشنگ اون بودن تو طبیعت عین دقیقا اون کارتون دویدن و اینا تداعی بشه. ببین ستاپمون این شکلی. اینو گذاشتیم اینجا، دوربین رو اینجوری گذاشتیم روش. بعد ما دویدیم اومدیم بالا، صحنه فیلمو شبیه سازی کردیم با یک گل بنفش. تا ما این کار کردیم یه خانم پرید اون وسط داره گل میچینه. به به چه مناظریه. دیگه ما داریم برمیگردیم. این مسیر برگشتش هم باز خیلی زیباست. ما چون از یه مسیر دیگه اومدیم یه ایستگاه اونورتر پیاده شدیم، از یه ور اومدیم از یه ور دیگه داریم برمیگردیم واسه همین مناظر جدیده. این هم یه سردر دیگه است، باز یه قسمت دیگه دهکده است که اینور هتل و رستورانشه. دیگه ما اون قسمت نمیریم، ولی جالبه هتل و رستوران هم زدن. یه سریا میان حتی اینجا میخوابن که حس دهکده هایدی و قشنگ حس کنن توش زندگی کردن. قراره برگردیم با اتوبوس و قطار بریم سمت لیختنشتاین، ولی یه چیز جالبی که فهمیدم اینه که همین مسیر رو اگه ادامه بدیم 1 ساعت دیگه پیاده میتونیم برسیم به مرز لیختنشتاین. نگاه ما الان اینجاییم، اینم کشور کوچولوی لیختنشتاین.
و الان از اینجا تا اونجا 1 ساعت و 18 دقیقه است. باید اتوبوس گیرمون نیومد، هرچند وایسادیم که اتوبوس بیاد نیومد دیگه. به آخر تصمیم گرفتیم این نیم ساعت رو پیاده بریم به سمت ایستگاه قطار. تازه اون دفعه که داشتیم میومدیم راحت کامیونیه بهش گفتیم ما رو سوار کن، سوار کرد. ولی این دفعه هر ماشینی از کنار رد شد حسین سعی کرد هیچ هایک کنه. حالا نمیشه الان درست انجام ندادیم. بابا درسته دیگه 60 رو میگیری بالا باید سوار کنن. هیچ کی سوارمون نکرد. برگشتیم خونه تو حیاطمون یه دونه از این حوضه نکنیم. خواستم اینو بگم که ما خیلی شانس آوردیم تو کل مسیر که داشتیم میومدیم. چندین بار هیچ هایک گفتم کردیم، هیچکی وای نستاد. اصلا راه پیاده رو هم نداشت، خیلی خطرناک بود، پیچ پیچی بود و خیلی گرم بود و اصلا مسیر خیلی مسیر خسته کننده ای بود. یه ماشینی اومد از کنارم رد شد و حسین دوباره همینجوری هیچ هایکو زد و دیدیم که عربن، یعنی هم قیافه آقای میخور هم خانومه روسری و اینا داشت و آقا هم اینجوری کرد و وایساد برامون، یکم جلوتر وایساد. گفت کجا میری تو این گرما؟ پاشو ببرمت. کجا میخوای بریم؟ ما هم گفتیم این ترین استیشن. برامون رو نقشه زد و سوارمون کرد و آوردمون اینجا. فهمیدیم از عربای دبی هستن و خلاصه خیلی مهربون بودن و خیلی ایرانی هم زیاد میشناختن طبعا تو دبی. گفتش که ایرانی هستین، گفتیم آره. درجا زد گفت ایرانی. گفت مشخص بود. تو از قیافه حسین فهمیدن دقیقاً تیپش ایرانیه. آره خلاصه بالاخره نجاتمون دادن دیگه. اینجا تو ایستگاه قطار ما یه 20 دقیقه وقت داشتیم، گفتیم یه دونه این آبجو رو بگیریم. نگاه چه باحاله، محلی خودشونه، اصلا خیلی خوشگله. این حدوداً 5 فرانک شد ولی گفت خیلی طرف تعریف کرد که خوشمزه است. خود پیتر هم روشه، داره سگشو گاوشو میبره بچره. خب بخور ببین چجوریه. سلامتی همگی. چطوره؟ واقعا خوبه؟ آره. یکی دیگه هم گرفت چون طرف مغازه‌دار گفت این اصلا خوشمزه نیست، این خیلی خوشمزه تره. واسه همین حسین گفت پس من جفتشو میگیرم. واقعا راست میگه یا نه؟ ولی واقعا این به خاطر این عکسی که داشت حیفم اومد نگیرم، ولی این یکی ارزون تر بود. اون می‌خواست اینو تبلیغ کنه، میگفت این یکی خیلی بهتره. آره قیمتش 2 برابر این بود. من گفتم ببینم واقعا راست میگفت مقایسه‌شو یا همینجوری فقط می‌خواست. اینم باز کن الان ببین کدوم بهتره. به سلامتی دوباره. الان میگه اصلا تفاوتی نداره. من آبجو شناس نیستم واقعا، تفاوتشو نمیفهمم. همون دیگه طرف خواسته بکنه تو پاچت. خب تبریک میگم تو پاچم را. منم که یه دونه از این نوشیدنی‌ها گرفتم، گفت انرژی درینکه، همه لیمویشو بگی خیلی خوشمزه است. من می‌خواستم هلو بگیرم، فکر کنم لیمویاش رو دستش پات کرده و پیشنهاد لیمویی بگیرم. به هر حال منم با پیشنهاد آقای رفتم ولی این خوشمزه است دیگه. انگار داری کارتون نگاه می‌کنی. قشنگ انگار کارت پستاله. اینم از شهر سارگانس سوئیس که خیلی از کانکشن ها اینجاست برای رفتن به مثلا دهکده هایدی، لیختنشتاین و جای مختلف. نظرت چیه راجع به اون کوهه؟ به نظرم اینجا انگار قشنگ از وسط کوه یه قاچ خورده و ما داریم وسط قاچه راه میریم و ادامه کوه هم احتمالاً اون سمته. می‌بینی؟ آره صیقلی شده این برای خیلی عجیبه این کوه. حالا دیگه الان منتظر اتوبوسیم که بریم سمت لیختنشتاین و من انقدر از این کراسانت کی خوشم اومد که دوباره گرفتمش. بعد تازه میتونی تو مایکروویو خود مغازه کوپ هم گرمش کنیم. همین الان با این اتوبوس از شهر سارگانس راه افتادیم به سمت کشور لیختنشتاین. حدوداً یه 10 دقیقه دیگه از مرز لیختنشتاین و سوئیس رد میشیم و وارد کشور جدید میشیم. من که نفهمیدم واسه چی گفت چون حسابی حس گرفتم با این شکلات کیه چقدر کره است. خدایی خیلی خوشمزه است.
خدای نباید یه کورسات که به ما بده ما قدر براش تبلیغ میکنیم. قشنگم نوشته که از سال 1819 درست شده، قدیمی ترین شکلات سوئیسه. همین الان مرز رو رد کردیم و وارد کشور لیختنشتاین شدیم. نه تو کشور شبیه همون کشور قبلیه که بودیم. آره اینجا خیلی شبیه سوئیس کوچولوه، کلا بیشتر از همه جا شبیه سوئیسه اینجا. پایتخت لیختنشتاین شهر وادوس پیاده شدیم. لیختنشتاین با وجود اینکه انقدر کوچولوه 11 تا شهر یا حالت روستاتور داره که این یکی از همش بزرگتره و اینجا هم قشنگ دیگه مرکزشه با این کلیسایی که میبینید. 2 تا کلیسا بغل همه. نگاه انقدر کشور کوچولوه که لیختنشتاین سنتر داره اینجا، یه ساختمونه به اسم مرکز لیختنشتاین با اطلاعات توریستی. مثل که توریست هم کم نیومده، هستن یه تعدادی. کشور من خوش آمدید، کشور لیختنشتاین. ما الان شدیم شاه و ملکه لیختنشتاین. چه جالب، اینجا هم واحد پولش فرانک سوئیسه و اینا هر کدوم یه فرانکه. وادوس ساوندز فستیوال، موزیک فستیواله. دقیقاً شب اینجا پر میشه، کل کشور میان توی این قسمت که فقط موزیک فستیوال رو تماشا کنه. قشنگ یعنی این کشور کلش اندازه کرجه دقیقاً و احتمالاً این صداش رسیده به همه جا. موزیک فستیوال هنوز شروع نشده، تازه امشب ساعت 7 یکی از استیج‌ها شروع میکنه. اینی که الان دیدین ساعت 9 شب هستش شروع میشه. الان اینا داشتن آزمایشی میزدن. ما دیگه نیستیم زمانی که اصل فستیوال شروع میشه، داریم میریم سمت مونیخ. بریم نشستیم یه جا توی رستوران هتل، غذا سفارش دادیم برای ناهار. من پاستا با گوشت شهرکری گرفتم، میکنم سالاد با گوشت مرغ. من انقدر این چند روز شکلات و شیرینی خوردم که احساس بدی گرفته بودم. گفتم حداقل این هفته سالاد بگیرم، یه غذای مقوی سالم باشه که این احساسای بدی که دارم از بین بره. و کلا هم هیچ رستورانی باز نبود این ساعت 4 که ما دنبالش میگشتیم. تنها رستوران یه هتلی بود تو لیختنشتاین، اون باز بود که همینجا اومد.
اینم یه استیج دیگه شه. این یکیه احتمالاً که ساعت 7 شروع میکنه. قصر از بالا. قصر سلطنتی. این ماکتشه البته، فکر نکنید یه وقت ما درون آوردیم. حالا داریم میریم سمت کلیسای اصلی شهر که نمای قشنگی داره از اینجا و همینجا میخوام یکم راجع به این که اصلا این کشور چجوری به وجود اومد با هم دیگه صحبت کنیم. اول بگم این کشور به نسبت خیلی از کشورهای اروپایی خیلی تازه است. 200-300 سال پیش تشکیل شده و قضیهش این بوده که اون موقع یه دونه خانواده بوده به اسم خانواده لیختنشتاین و میخواسته که خیلی دوست داشتن کشور برای خودشون داشته باشن. خودشون خیلی پولدار بودن، اشراف زاده بودن و دوست داشتن کشور داشته باشن و اون موقع بخش عمده ایتالیا و آلمان کنونی جزء امپراتوری رومی مقدس بوده. البته اینو با امپراتوری رومی اصلی که 2000 سال پیش اینا بوده اشتباه نگیرین. این امپراتوری رومی مقدس هولوش سال 1000 تشکیل میشه و میان میگن که ما ادامه امپراتوری رومیم ولی مثلا امپراتورمون مقدسه و این حرفا. یه بخشایی از اروپا رو در دست داشتن، حالا عمده ایتالیا و آلمان بوده، یه قسمتایی از چک هم بوده و یه سری کشورهای دیگه و این خانواده اصالتا توی جمهوری چک امروزی بودن ولی خب اون قسمتی که اونا توش بودن تحت یه پرینسیپالیتی بزرگتر بوده. پرینسیپالیتی چیه؟ یه چی تو مایه‌های مثلا ایالت که حالا همشون زیر نظر امپراتوری مقدس روم بودن و به خاطر اینکه تحت یه دونه پرینسیپالیتی بزرگتر بودن نمیتونستن هر چه قدم زمین میخریدن نمیتونستن این زمینا رو بیان بگن این یه کشور برای خودش. به خاطر همین میان یه جایی رو پیدا میکنن، همین لیختنشتاین. دو تا دونه شهر بوده یا دو تا دونه حالت منطقه بوده که اینا جزء پرینسیپالیتی مهمی نبودن، یه کوچولو بی صاحب بودن یه جورایی و میان میگن که آقا ما اینا رو میخریم. از طرف دیگه خب پارتی داشتن توی امپراتوری روم مقدس، آشنا داشتن و اینا و میان از این طریق با خود امپراتور ارتباط برقرار میکنن و باهاش مذاکره میکنن، میگن آقا ما میخوایم این منطقه ها رو بخریم و بکنیمش یک کشور. اونم قبول میکنه و اینجوری میشه که میان این کشور لیختنشتاین رو تشکیل میدن. اسم خانواده هم یعنی فامیلیشون هم لیختنشتاینه، یعنی خانواده لیختنشتاین میان کشور لیختنشتاین رو تشکیل میدن و هنوز که هنوزه بعد 200-300 سال این کشور دست همون خانواده است و جالبه که تنها کشور اروپاییه که هنوز قدرت اصلی کشور دست خانواده سلطنتیه. یعنی الان دیگه همه کشورهای اروپایی حتی اوناییشون که شاه و ملکه دارن دیگه خانواده سلطنتی نقششون بیشتر تشریفاتیه ولی این کشور لیختنشتاین تنها کشوری که هنوز قدرت اول خانواده سلطنتیه. اینش هم خیلی جالبه. کلا 40,000 نفر بیشتر جمعیت نداره اینجا. اندازه‌ش هم که گفتم اندازه کرج، دقیقاً اندازه کرج کل کشور ولی جمعیتش 1/40 جمعیت کرجه. یعنی خیلی کشور خلوتیه، بیشتر مساحتش اصلا سکونت هم نداره. کلا 3 تا دونه خیابون اصلی داره. یه خیابون میره از جنوب به جنوب تا بالای کشور، 2 تا دونه خیابون اصلی هم این خیابون رو قطع میکنه و همین دیگه. یعنی کل کشور همینه ولی از همه لحاظ کشور مستقلیه. اقتصاد کشور بیشتر بر اساس فعالیت‌های فایننسی، فعالیت‌های مالیه. اینجا رو اومدن برای کسایی که میان سرمایه‌گذاری میکنن پولاشونو میذارن اینجا بدون مالیات کرده. به خاطر همین جاذبه ایجاد کرده که خیلیا بیان اینجا پولاشونو بذارن و از همین طریق مثلا پول وارد چرخه اقتصادیشون میشه و درآمد ایجاد میشه در دراز مدت و همچنین تولیداتشون هم همه ماشینالات بزرگ، نمیدونم نیروگاه‌های بزرگ، اینجور چیزا تولید میکنن برای کشورهای دیگه. مثلا میان دستگاه‌های تولید چیزای دیگه رو اینجا تولید میکنن میفرستن کشورهای دیگه که تازه تو کارخونه‌هاشون استفاده کنن. یعنی اقتصادشون رو با همین جور صنایع دارن میچرخونن.
واحد پول این کشور فرانکه. کلا دیدن که فرانک نسبت به یورو خیلی ثبات بیشتری داره و از طرفی هم کلا کشور سوئیس شریک اصلی اقتصاد این کشوره و همونجوری هم که از اسمش پیداست زبونشون آلمانیه. اصلا از خیلی وقت پیش کل این ناحیه آلمانی زبان بودن، چه اون قسمت از سوئیس که دقیقاً نزدیک اینجاست و چسبیده به اینجا، چه کشور اتریش که آلمانی زبانه. برای همین کلا این منطقه آلمانی زبان هستن و آلمانی صحبت میکنن. حالا این وسط این کلیسا هم شروع کرد برای ما زنگ زدن. از همه جای شهرمون قصر سلطنتی رو این بالا میشه دید که حالا میخوایم یه تاکسی بگیریم بریم بالا. ما تاکسی پیدا نکردیم، حالا با مشقت فراوان داریم این تپه ها رو فتح میکنیم که برسیم به قصر سلطنتی. چه منظره ای هست از این بالا. بالاخره رسیدیم بالا به قصر خانواده لیختنشتاین. دوستان عزیز، ما به خاطر اینکه امروز یکم برنامه‌ها رو تغییر دادیم که بتونیم دهکده هایدی رو بریم و دیدیم که میرسیم لیختنشتاین هم بریم و بعدش هم بریم مونیخ، صرفاً افتتاحیه المپیک رو بیخیال شدیم که بتونیم به این دو تا برنامه برسیم هر دوتاشو. ولی من دیگه یادم رفت چک کنم ببینم آخرین قطار کی از لیختنشتاین میره مونیخ، چون همیشه مثلا 8 شب 9 شب همیشه قطار بود. ولی الان یهو چک کردم دیدم آخرین قطار 7:30 و ما همین الان هم بدویم دیگه بهش نمیرسیم. در نتیجه یه دونه آپشن شبونه هست که مجبوریم شبو توی قطار سپری کنیم صبح برسیم مونیخ. ساعت 5 صبح میرسیم مونیخ. خلاصه دوباره یکم برنامه هامون قاطی پاتی شد. دلمون خوش بود که بالاخره میریم توی هتل خوب توی مونیخ قشنگ استراحت میکنیم و فردا میپره دیگه. نه باید زنگ بزنم بهشون بگم که ما صبح میرسیم کنسل نکنن. حداقل پیش میاد از این چیزا تو سفر پیش میاد. حداقل فعلا این محل اقامت این خانواده‌ای که تو کف کشور داشتن بودن رو ببینیم. الان موزیک فستیوال شروع شده. از اینجا معلوم نیست خوانندش. جشن شهریمون تموم شد و دیگه باید بریم سمت قطارها و سمت مونیخ. ولی قبلش رفتیم پرسیدیم ببینیم بلیت این کنسرت کلاً چقدر بود و گفتن 49 فرانک. برای اوناییتون که دوست دارین حالا این کنسرت‌های این کشور هم
شرکت کنید میتونید با 49 فرانک بلیطشو بگیرید. ما هم دیگه وقت نداریم بیشتر بمونیم اینجا، وگرنه به نظر ما آهنگاش قشنگ بود. همین از همین بیرون حالا هواشو براتون گرفتیم و بریم ادامه بدیم. از داخلش هم موقعی که داشتن امتا پرکتیس میکردن، تمرین میکردن هم گرفت. آره دیگه داریم برمیگردیم سمت کشور سوئیس که اونجا سوار قطارهای مونیخ بشیم. ولی دیگه قطارهای اصلی از دست دادیم، حالا باید بریم ببینیم بهترین راه چیه، زودترین حالت ممکن برسیم به مونیخ. الان میریم از مرز رد میشیم، وارد سوئیس میشیم. مثلا فقط بهتون نشون بدم مرزش چه شکلیه. این پله رو میبینید؟ از روی رودخونه که رد میشی اون ورش میشه سوئیس. الان از لیختنشتاین وارد سوئیس شدیم. رفتن خبرگیره سوئیس داشتن چرا میکردن؟ شاید هم لیختنشتاینی بودن، مرز از رودخونه رد کردن. برگشتیم به شهر سارگانس سوئیس. All I say, you hear my voice. All I feel, you don't care, no flowing into your soul. حالا که وقت داریم دیگه رفتیم از این سمنا گرفتیم از همین کوه با این بستنی که من همه جا ندیده بودم، تو آمریکا اصلا نیست. مگنومای اینجا کلی طعمای مختلف داره. این پینک لمونیده با رزبری. این هم غذای شام امشب ما با موسیقی زنده. اومدیم این قفل رو باز کردیم و دوباره کوله‌بارمون رو باید بندازیم به دوش و ادامه بدیم به مسیر. الان باید یه قطار، یعنی تنها حالتی که امشب میشه رفت سمت مونیخ اینه که الان باید بریم یه شهر دیگه تو سوئیس، از اونجا بریم اتریش، بعد شهر مرزی اتریش با آلمان، بعد دوباره برگردیم داخل آلمان بریم مونیخ. یعنی یه دور ما عرض آلمان رو طی می‌کنیم، میریم اتریش، بعد از اتریش میریم مونیخ. اگر که تازه بلیط گیرمون بیاد، چون که با این که ما یورو ریل داریم، پسشو داریم، میتونیم همه قطارها رو سوار شیم، این یکی از ناس که شماره صندلی داره و ما چون رزرو نکردیم ممکنه گیرمون نیاد. حالا باید بریم ببینیم چی میشه. اتفاقی که آخر افتاد، تونستیم تو همون قطارهایی که بعد ازش میرفتیم مونیخ جا بگیریم، با اون که رزرویشن نداشتیم و نوشته بود اجباریه، ولی فهمیدیم که اون اجباریه برای اون تختاشه، چون این قطاره از ایناست که توش میخوابی و هر کدوم یه دونه واگن داره که صندلیای اینجوری داره که روش میشینی. البته قطار قبلی مدل صندلیاش مثل قطارهای عادی بود، قشنگ یه واگنش کامل این قطارهای عادی بود. این که با اون از اون شهری که بودیم تو سوئیس رفتیم اتریش، شهر سالزبورگ، بعد الان داریم از سالزبورگ میریم مونیخ. در واقع اومدیم عرض آلمان رو طی کردیم، اومدیم اتریش، حالا داریم برمیگردیم میریم مونیخ. تو هر دو تاش هم تونستیم جا بگیریم. این یکی کابینش از این 6 نفره هاست، اون طرف کابینای تختی داره دیگه. حالا بالاخره بعد از پیچ و خم پیدا کردن مسیر ساعت 5:30 صبح میرسیم مونیخ. یه نفرم پیشمونه ولی بقیه کابین مال خودمونه. Buongiorno. Mi scusi.
رسیدیم به اطراف شهر مونیخ در کشور آلمان. همینجا دیگه ولاگو تموم میکنیم. اگه دوست داشتید از این ویدیو لذت بردید به همون یه لایک بدین که انرژی بگیریم. ماجرای مونیخ رو توی ولاگ بعد بهتون نشون میدیم اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کن که اون ویدیو یا مونیخ هم از دست ندید. و همچنین اطرافش که یه همچین منظره های زیبایی رو میشدید و کوههای آلپ آلمان این دفعه. تا ولاگ بعد بدرود.